این یکی رو برمیدارم و این راستی اون جعبه هایی که اون بالاست داخلشون روحام تو اینجا چی کار میکنی؟ این چه شوخیه؟ عابده گفت که اومدین اینجا، خب منم اومدم. در ضمن من با شما نسبتی ندارم که بخوام همچین هدیه‌ای بدم، ولی اینو برای سمی گرفتم. شما اون بچه رو قبول کردین، پس باید جشن بگیریم. اگه مامانت بفهمه برات مشکل ایجاد میشه و منم دوباره تحقیر میشم. صبر کن، باید از همین لحظه ها نهایت لذت رو ببریم. برای جنگیدن و دعوا همه اون وقت هست. خانم من شما رو میرسونم.